پیروان همه انبیا و مصلحان تاریخ با مهدی خیشاوندی دادن. این خیشاوندی باید پیدا بشه. حالا من خودم که یه وقتی تعبیر به ذهنم آمد که شاید اینکه ایشون مادرش اروپایی دیگه، مادر حضرت مهدی جناب نرجس، میدونن اسمشون هم که ملیکه ملیکا بود، نرجس گفتن چون نرجس اسم طبقات برده و کنیز بود، اسم مستعار گذاشتن که اینا نفهمن که ایشون جزو خانواده های مطرح و بزرگ امپراتوری رومه. ایشون میدونید از طرف پدر و مادر، از طرف چیز، به اشقیا، به وصی حضرت عیسی وصی، یعنی ایشون در واقع از نسل حواریون حضرت عیسی سلام الله علیه. یه وقتی من به ذهنم آمد که شاید این که حضرت مادرشون مسیحی و اروپایی است، غربی است و مسلمان میشه و از نسل حواریون حضرت عیسی است و پدر شرقی و فرزند پیامبر، در واقع ایشون انگار فرزند هم مسیح هم و حواریون مسیح و هم فرزند پیامبر اکرم هم. من تعبیرم این بود که مهدی نیمی شرقی نیمی غربی، چون امروز هم میدونید بیشترین پیروان دین در دنیا مسیحی هن الان، هم احتمالا تا اون موقع هم همینطور خواهد بود. با چه زبانی سخن میگن؟ با دو زبان، یک زبان منطق و رحمت، مخاطب کیه؟ ملت ها. دو زبان قاطعیت و خشونت و نبرد که در روایت تعبیر میشه به ملحمه کبرا، ملحمه کبرا، قصابی بزرگ، نبرد خونین جهانی. اون کیه؟ مخاطب اون کیه؟ مخاطب سیف و شمشیر کیه؟ همینا که دنیا رو به خاک و خون کشیدن، بر دنیا مسلطن، اونا میگن ما میخوریم، بقیه نگاه کنن، نگاه هم نکنن، بقیه کار کنن، ما میخوریم. اینا با موعظه و با منطق کنار نمیرن. اینایی که هر ده تا جنگ را میندازن، بمب شیمیایی، هسته ای، میکروبی، گسترش فساد در دنیا، بی عدالتی، اقتصاد ربوی، اینا که باشون حضرت با همه حرف میزنه، اینایی که شمشیر میکشن در برابر منطق امام زمان، اون وقت با اینا با شمشیر روبرو میشن. بعضیا میگن آقا زمان قیام آخر زمان فقط جنگه، بعد بعضی هم میگن میخوان درستش کنن، میگن نه آقا اصلا حضرت اینقدر مهربون، اصلا جنگی در کار نیست، هیچ اتفاق نمیفته. ایشون میان میگن همه خوب باشید، صلوات بفرستید، گذشته فراموش شد، بریم دنبال کارمون. میخوان به حساب فکر میکنن این خشونته، میخوان مثلا میگن رحمت و اینا. هر دوش غلطه، چون هر دوش هست تو روایات ما، مخاطبش فرق میکنه. این نداریم که امام زمان شمشیر اسلحه بذاره اینجا مردم بگه بگو اشهد الله لا اله الا الله و بگو منو قبول دارید تا نکشمت، هم چیزی وجود نداره، تحمیلی وجود نداره. دو تا مخاطبه، دو تا زبانه، چون این دو تا مخاطب هر کدوم یک زبانو میفهمن، با هر کسی به زبان خودش سخن باید گفت. بله، از امام باقر پرسیدن آقا ما شنیدیم آقا که میان مظهر رحمتن، ایشون که میان مظهر رحمتن و هیچ جنگی نمیشه، حتی به قدر یک حجامت، به قدر یک از خون، از دماغ کسی خونی نمیاد. امام باقر سلام الله میفرمان عجب، چطور زمان جدش پیامبر ده ها جنگ رو بر پیغمبر تحمیل کردن، 70-80 جنگ تحمیلی، برای که ایشون فقط میگه از اخلاق و عدالت و توحید حرف میزد، کار دیگه که نکرد. اگر قرار بود این کارا بدون مبارزه درست بشه، زمان پیامبر باید میشد. فرمود بدان عدالت جهانی برقرار نمیشود الا با علق و عرق. علق یعنی خون، یعنی باید خیلی شهید بدیم، و عرق یعنی تلاش، باید در عرق و علق غرق میشیم. فرمود اون رهبران اون انقلاب جهانی شبانه روز دیگه پوتین هاشون و اپاشون بیرون نمیتونن بیارن، با لباس رزم میخوابن. یه انقلاب در سراسر جهان اتفاق میفته. میدونی یعنی چی؟ یعنی تمام رژیم های جهان سقوط میکنن، تمامشون. شما دیدید تو این فاصله 4-5 تا رژیم او هم نمایشی نیمه سقوط کرد، ها دیدید؟ یه اتفاقی میفته یه مرتبه تمام این نزدیک 200 رژیم سیاسی در دنیا همه سقوط میکنن، همه سقوط میکنن. حرکت از مکه شروع میشه، اول حجاز آزاد میشه، بعد عراق، و بعد در روایات داره به دو سمت گسترش پیدا میکنه نهضت، و داره جزء سربر بخشی از این سپاه حضرت ایرانی ها هستند، و اینا به دو سمت حرکت میکنن، یک نیرو به سمت غرب و امپراتوری غرب میره و یک نیرو به سمت شرق، و به این ترتیب
در دو شاخه حرکت اتفاق میفته و جهان آزاد میشه. اینا به هر جامعه‌ای که وارد میشن ملت ها به استقبالشون میان، اما رژیم ها و صاحبان قدرت و ثروت به جنگشون میان.